آدم زندگی میکنه برای اینکه به خواسته هاش برسه. در متن رسیدن به خواسته هات یک اتفاقی تو زندگی میفته، آدم باید بهش حواسش جمع باشه، اینو اتفاق رو مدیریت کنه. اونم این که محدودیت ها رو میپذیره. توی بازی فوتبال شما تمام تلاشتو میکنی گل بزنی، محدودیت ها رو هم میپذیری. خط زمین محدودیته، توپ رفت بیرون دیگه کسی چونه نمیزنه، آقا برو کنار بزنم اینجا جاش خیلی خوب بود، حساب نکن اوتو. آقا اوت شد دیگه، بپذیر دیگه، ول نمیکنه توپو. یا مثلا آفساید رو میپذیرن. حالا دیگه آفساید یه محدودیتی است که متحرک هم هست، یعنی هر لحظه هر جایی از زمین ممکنه اتفاق بیفته، ولی بازیکن‌ها محدودیت‌ها رو پذیرفتن. میزنه از بغل دروازه میره، میگه دروازه باید یک کمی اینورتر میبود. این طنزش خوبه برای یه شوخی بیمزه، آدم لبخندیدیم مثلا میخنده و اینها، ولی واقعش اینه که اینجوری که نمیشه فوتبال بازی کرد. یه کسی دروازه یک کمی باید اینورتر بود و جدی بگیره، هی قُر بزنه، آخرش از زمین بره بیرون. من بازی بلد بودم، من خوب پاس دادم، من خوب شوت کردم، این دروازه لامصب هر چی میزنم یکم اینورترش میخوره، دروازه رو خب بیارید اینجا. 100 مرتبه گفتم آقا ما رفتیم خونه مامانمون. خب این بچه لوس نونور فرزند مادر رو کی تربیت کرد؟ کی فرستاده زمین که محدودیت‌های زمین رو نمیپذیره؟ بدون اینکه محدودیت‌ها رو بپذیره میخواد بازی کنه. این مستطیل سبز فوتبال یه نمایی است از زندگی ما. تو زندگی ما هم این محدودیت‌هایی هست. کدوم جوانهای آماده ای برای زندگی نیستن؟ یک، جوانایی که انگیزه قوی برای زندگی ندارن. دو، جوانهایی که محدودیت‌های زندگی رو حاضر نیستن بپذیرن. آقا این محدودیت هاست، حواست باشه. بعضی از جوانها واقعا نمیدونم تو کدوم مدرسه تربیت میشن یا تو کدوم خانواده، هیچ محدودیت رو حاضر نیست بپذیره. اعصابش خورد میشه، با محدودیت ها مواجه میشه. این فرد آماده برای زندگی نیست. ما باید محدودیت ها رو شیرین بپذیریم، بعد در مرز معین شده، در داخل اون چارچوب تعیین شده شروع بکنیم به زندگی کردن و جلو رفتن. آقا یه محدودیت برای شما یه دفعه پیش میاد، خدای نکرده یه تصادف، هیچی، پا از کار افتاد یا قطع شد یا کمر فلج، اینا دیگه حالا این محدودیت بپذیر دیگه، برو دیگه. اونی که این محدودیت رو نپذیره زندگی نمیکنه، اونی که بپذیره زندگی خواهد کرد. یا آقا من پذیرفتم اینو، متوجهی؟ اینو پذیرفتم، من تا آخر عمر با این ویلچر زندگی میکنم. وقتی پذیرفت محدودیت مقدر خودش رو، حالا میتونه برنامه‌ریزی کنه برای زندگی خودش. ما محدودیت ها رو باید بپذیریم، این شرط زندگیه. کدوم جوانهای آماده ای برای زندگی نیستن؟ جوانهایی که انگیزه قوی برای زندگی ندارن، جوانهایی که محدودیت های زندگی رو حاضر نیستن بپذیرن.